با مجموعه خبری ساعت ده با من یماس یواش خوش آمدید. سرخط خبرها: سکوت استراتژیک دیروز و پاسخ سرد امروز. رئیس جمهور در دیدار با خانواده های ربوده شدگان گفته وای رهایی 31 مسافر را تضمین کرده نمیتواند. رئیس جمهور در جواب ما گفتن توکل به خدا شاید خلاص شود، ما ضمانت نمیتونیم. وعده دادن که تا ده روز بعد اعلام میشن، مگم دروغ است؟ ما اعتماد نداریم. هشدار اسماعیل خان از یک نبرد تازه در افغانستان. اسماعیل خان میگوید اگر اختلاف های درونی حکومت پایان نیابد، نبرد تازه در راه است. حکومت وحدت ملی اینها به نتیجه به طرف یک ثبات نرسند، هم دیگر تحمل نکنند. واقعا برای ما بسیار مشکل است. نگرانیم که خدای نخواسته یک جنگ ناخواسته سومی با داعش سر افغانستان تحمیل نشد. دست همکاری کابل و کرملین برای نبرد با هراس افغانی. روسیه آمادگیش را برای کمک با حکومت افغانستان در جنگ با هراس افغانی اعلام کرد. ما آماده هستیم تا افغانستان را در باثبات سازی اوضاع این کشور که پیچیده باقی مانده است کمک کنیم. و افزایش خودکشی کشاورزان هندی به دنبال نابود شدن زمین های زراعتی. به نام خدا و شب شما بخیر. رئیس جمهور در دیدار با خانواده های 31 مسافر ربوده شده گفته وی رهایی این مسافران را تضمین کردن نمیتواند. شماری از خانواده های این 31 مسافر که با رئیس جمهور دیدار کردند میگویند که به پاسخ رئیس جمهور قناعت ندارند. این خانواده ها میگویند که تا اکنون تمامی وعده هایی که برای آنان داده شده اند نادرست بوده و از مسافرانشان هیچ آگاهی ندارند. چادر تحسان برپاست و خانواده ها در انتظار 31 مسافر ربوده شده هستند. اما با گذشت 55 روز هنوز هم از رهایی آنان خبری نیست. شماره از این خانواده ها میگویند که رئیس جمهور با آنان دیدار و گفتگو کرده است و در این دیدار ده دقیقه‌ایش با آنان گفته است که رهایی این مسافران را تضمین کردن نمیتواند. شب گذشته ما حدود تقریبا یک ده دقیقه با رئیس جمهور دیدن داشتیم، از رئیس جمهور خواستایی داشتیم. رئیس جمهور که خواست ما بود که مسافرای ما تا چی انداز امیدوار باشیم که خلاص میشه نمیشه. رئیس جمهور در جواب ما گفتن توکل به خدا شاید خلاص شد و ما ضمانت نمیتونیم، اما امون جمع گفتیم که ما قناعت نداریم. این خانواده ها هرچند میگویند که امیدشان را برای بازگشت مسافرانشان از دست ندادن، اما با وعده هایی که به آنان داده شدن نیز بی باور هستند. این جوان که در انتظار برادر 22 ساله اش است بی باوریش را چنین ابراز می کند. وعده دادن که تا ده روز بعد اعلام میشن، مگم دروغ است؟ ما اعتماد نداریم به اینا. این خانواده ها چشم برای عزیزانشان هستند و اشکایشان خشکیده است. ام ناامیدی، ام ناامیدی، ناامیدی، ام نمیشین در امیده. در حالی که برخی از اعضای مجلس نمایندگان گزارش دادند که تا ده روز این 31 مسافر رها خواهند شد، اما برخی از فعالان جامعه مدنی میگویند که در این باره منابع رسمی اطلاعی ندادند. طرف شورای امنیت، کل شورای امنیت یا کسایی که امی مسئله را پیگیری میکنند، از طرف از آن هم تا به حال را کدام موضوعگیری صورت به تو رسانه‌ای نشده که ما بگوییم که اینها چی و خلاص خواهد شده و در کدام حالت است. مردان نقاب‌پوش به روز چهارم مایه بود با توقف دو موتر مسافربری در ولسوالی شاجوی زابل 31 مسافر را از موترها پایین کردند و آنان را به محل نامعلومی بردند. اکنون 55 روز از این رویداد می‌گذرد، اما از رهایی آنان خبری نیست. اسماعیل کیهان، پسر یکی از ربوده شده ها، اینجا در استودیو با ماست. خیلی خوش آمدین. حالا شما هم در دیدار با رئیس جمهور حضور داشتین. چه بود پاسخ رئیس جمهور به خواست خانواده های ربوده شده ها؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دارم خدمت شما و تمام بینندگان تلویزیون جهانی تلو نیوز تلو. خب پیش شورای امنیت رفته بودیم، ما امید بر این بودیم که بعد از 54 روز به ما پاسخ دقیق داشته باشند و اطلاع بدهند که سرنوشت مسافران چی گونه است و چی شده تا به حال، که متاسفانه با ما جواب نگفت. گفت به خاطر که بعضی از حرفا سری وجود دارد، ما نمیتونیم بعد اساس شما قرار بدهیم. این چه حرف سری؟ آیا خانواده های ربوده شدگان و شما خواستین از رئیس جمهور که توضیح بده حالا 54 روز گذشته چه حرف سری میتونه مانی
باشه برای اینکه دولت برای شما جزئیات بده. گرچه ما نمیفهمیم، سوال خود ماست که از جناب اشرف غنی و مقامات بران پایه داریم، باید شما از اونا سوال بکنید چه حرف سری وجود دارد که از فامیل ها حرف با سری بمانه. خب مشخصا چه چیزهای مطرح شد از سوی خانواده های ربوده شدگان از سوی شما در اون دیدار با رئیس جمهور؟ خب خاص ما سوالای ما این مطرح شده بود که تا به حال از سرنوشت اینها چی هست و چی شده، تا به حال چه اقدامات صورت گرفته، شما عملیات که داشتین از نتیجه عملیاتان چی بوده؟ متاسفانه به خاطر یک بعد از 3 روز عملیات ما نتونستیم، یعنی آب هوا خراب شد که متاسفانه عملیات هم متوقف شد و نتیجه نرسیدیم. خب حالا ظاهراً حکومت پیشتر گفته بود که یک سکوت استراتژیک اختیار کرده، آقای غنی چیزی گفت در این مورد؟ چیزی نگفت، ولی به نظر من سکوت استراتژیک اشرف غنی معنادار نیست. به نظر من اگر معنادار بود تا به حال که ظرف 55 یا 54 روز میگذرد یک نتیجه مطلوب به دست داشتیم. امروز که متاسفانه ما هیچ نتیجه به دست نداریم، حتی از زنده ماندن خدای نکرده چیز دیگر زبان لال ما اطلاعات ما نداریم متاسفانه در این زمینه. به نظر من این سکوت استراتژیک معنادار نیست. ولی آیا مشخصا مطرح کردین در دیدار با رئیس جمهور، سوالهایی از رئیس جمهور شد در این مورد که چرا سکوت کردن، چرا حرفی نمیزنن در این مورد و حکومت افغانستان اطلاعات به دست نمیده؟ دقیقا این سوالات ما بود، ولی متاسفانه ما چیزی گفته نمیتونیم. مشخصا رئیس جمهور چه گفت در اون پاسخهایی که برای خانواده های ربوده شدگان داشت؟ خب گفتن ما فعلا دولت از زمانی که یعنی ربوده شده این مسافرها رو گرفته تلاش ها جریان داشته و تا به امروز جریان داشته و یعنی متوقف نشده، هر لحظه به فکر این مسئله بوده. متاسفانه به نظر من چرا در مدت 50 چند روز اگر اینها تلاش کردن چرا یک نتیجه مطلوب امروز ما به دست نداریم؟ چرا مثلا هیچ گونه ما اطلاعات از اینشان نداریم؟ ما به نظر من آیا دولت به کفایت است؟ آیا دولت توانایی کار ندارد؟ با این همه امکانات به نظر من تواناییش دارد که نمیکند، فکر میکنم اگر نمیکند خب استعفا بدهد. اگر تواناییش ندارد چرا از سازمان ملل خواستار کمک نمیکند؟ خواستار کمک نمیشود. بله حالا شما در خیمه های تحسن قرار دارین، خب تا چه وقت فکر میکنین در این خیمه ها خواهید مان؟ تا زمانی که مسافران رو بر بگردن به خانواده‌شون بر بگردن در خیمه تحسن ما هستیم. روزی که خبر ربوده شدن پدرت را شنیدی چه حسی داشتی و چه وقت بود؟ همون شب ساعت 8:30 شب در عده بودم، در کمپانی، یعنی درایش رفته بودم که پدرم از سفر آمده و بیارم و خوشبختانه ما به فامیلم چیزی نگفته بودم. تا به امروز فامیلم خبر نداره از این قضیه، با جز خودم خبر دادم، بعدا کلان خبر داره. حالا پدر شما چه کار میکرد؟ پدر من از کجا قرار از بود؟ ایران آمده بود. از ایران آمده بود به کابل، به خانهشان میامد برای کار کردن و غریبی رفته بود که متاسفانه آمد و همچین کاری سرنوشت نامعلوم. پس از اون هیچ اطلاعی شما ندارین در مورد متاسفانه پدرتان؟ کوچکترین احوال ازشان ما نداریم. آیا کسان دیگری هم بودن با پدر شما یک جایی که آمده باشن؟ نه. و اطلاعی شما از اون طریق دریافت کرده باشین؟ ما بشناسیم نه، از اده رفتن تکیت کردن و آمدن. فکر میکنین تا چه زمانی منتظر میمانین برای اینکه حکومت کار بکنه و این مسافران را رها بسازه از چنگ رو بایندگان؟ خب ما منتظر این هستیم که ما به دولت خود باور داریم، یقین داریم که دولت یک کار میکند برای آزادی 31 مسافر شهروند. در قانون اساسی افغانستان آمده هیچ شهروند در شهروند دیگر برتری ندارد و که حتما کمی هم ندارد. بنابراین خب ما مطمئن هستیم دولت یک کار میکند انشاءالله، یا امروز یا فردا کار میکند. ما باور داریم، مگر نمیکنند؟ ما خواستار زیک هستیم که باید دولت یک کار بکند. مگر ما جمله شهروند این افغانستان نیستیم؟ اگر ما نیستیم بیاین ما تبعید بکنید از افغانستان، که شما شهروند افغانستان نیستید. سپاسگزار از شما. اسماعیل کیهان، پسر یکی از ربوده شدگان، ممنون از حضورتان. نامزد وزیران معارف، فواید عامه، ترانسپورت و هوانوردی و امور زنان امروز برنامه هایشان را به مجلس ارائه کردند. نام عبدالباری جهانی، نامزد وزیر اطلاعات و فرهنگ، نیست در فهرست نامزد وزیران گنجانیده شده بود، اما به علت تکمیل نبودن سندهای ترک شهروندی دومش از آژندا بیرون کشیده شد. ارائه برنامه های 15 نامزد وزیر به پایان رسید. اکنون نامزد وزیران انتظار رأی تایید یا رد اعضای مجلس نمایندگان را می کشند. در نشست روز چهارشنبه هم نامزد وزیران معارف، فواید عامه، ترانسپورت و هوانوردی و امور زنان برنامه هایشان را به مجلس ارائه کردند.
تهیه و تصویب یک استراتژی جامع و فراگیر برای 5 سال آینده معارف با در نظر داشت دیدگاه‌های رهبری جمهوری اسلامی افغانستان و در مشوره با تمام طرف‌های زیدخل داخلی و خارجی، خصوصا اعضای محترم شورای ملی. تجدید راجستر ایرلاین ها است، یعنی شرکت های هوایی و تفتیش هوانوردی ما از طرف سازمان بین المللی هوانوردی است. ما تعهد می سپارم برای شما در کوتاه‌ترین فرصت ایر عملی بسازیم تا هوانوردی ما شما از بلک لیست یا لیست سیاه کشورهای اروپایی خارج شود. به خاطر ایجاد یک مکانیزم و مرجع مشخص و منسجم برای تمویل برنامه های سرک سازی و حفظ و مراقبت آنها، ضرورت به ایجاد صندوق بچه مختص سرک ها می باشد. تمامی عواید ناشی از زیربناهای ترانسپورتی بخش سرک در این صندوق جمع‌آوری خواهد شد. مشوره های نیک شما از هیچ تلاشی برای توانمندسازی و موفقیت زنان افغانستان فروگذاشت ننموده تا در رای موفقیت آنان ممید واقع گردم. در این نشست قرار بود که عبدالباری جهانی نیز برنامه هایش را به مجلس ارائه کند، اما هیئت اداری مجلس نمایندگان گفت که تا کنون روند ترک شهروندی دوم آقای جهانی که از امریکا تکمیل نشده است. سفارت به خاطر روشن شدن بیشتر قضیه ترک تابعیت محترم جهانی صاحب مکتوب هزار مبنی به ترک تابعیت مجدداً الی روز شنبه تصدیق نمایند و بعد از دریافت مکتوب به روز شنبه موصوف به تالار تشریف بیاورد. مل پدی باوری چی جهانی صاحب چی څه په واسه پرول یا څه ممکن ول د سفارت امریکا څخه هغه ټول په درې مختلف موارد باندې راوړی دي، مګر متاسفانه یو تعداد کسان بیا هم هغه خپل تعصب چې د زمر سره لري یا د لوی کندار سره لري هغه خپل دوام ورکوي. روز شنبه مجلس نمایندگان گواه روند رای دهی به 15 نامزد وزیر خواهد بود، اما با پایان این روند هم کابینه تکمیل نخواهد شد، زیرا تا کنون از معرفی نامزد وزیر دفاع ملی، نامزدان دادگاه عالی لوی سارانولی و بانک مرکزی خبر نیست. محمد اسماعیل وزیر پیشین انرژی و آب از گسترش حضور داعش در افغانستان هشدار داد. این فرمانده پیشین جهانی جهادی هشدار می‌دهد که اگر حکومت وحدت ملی به اختلاف‌های درونیش پایان ندهد و اوضاع امنیتی را بهبود نبخشد، افغانستان با جنگ داعش روبرو خواهد شد. اسماعیل خان می‌افزاید که چانه‌زنی بر سر قدرت میان سران حکومت وحدت ملی زمینه را برای حضور داعش در افغانستان فراهم کرده است. محمد اسماعیل از چهره‌های برجسته جهادی در غرب کشور از گسترش روز افزون نفوذ داعش در افغانستان به شدت ابراز نگرانی می‌کند. این جهادی پیشین رهبران حکومت وحدت ملی را سخت انتقاد می‌کند و می‌گوید که چانه‌زنی و اختلاف ها میان آنان بر سر قدرت بستر فعالیت داعش را در افغانستان هموار ساخته است. حکومت وحدت ملی اینها به نتیجه به طرف یک ثبات نرسند و هم دیگر تحمل نکنند، واقعا برای ما بسیار مشکل است. نگرانیم که خدای ناخواسته یک جنگ ناخواسته سومی با داعش سر افغانستان تحمیل نشه. اسماعیل خان همانند شماری دیگر از شهروندان کشور از کار حکومت وحدت ملی ناخشنوده است. حکومت وحدت ملی با اختلافات جدی که وجود داره و تبلیغاتی که همه روزه صورت میگیره، اینا به روحی دشمن بلند میبره، روحی طالب و داعش بلند میبره و واقعا مردم بسیار نگران کرده. در همین حال سفیر فرانسه در کابل میگوید که اعضای داعش در افغانستان طالبان پیشین هستند. ما گسترش احتمالی داعش را به افغانستان از بسیار نزدیک دنبال میکنیم. از آنجایی که ما میدانیم بسیاری از کسانی که به نام داعش در افغانستان فعالیت میکنند طالبان پیشینند که به علت نارضایتی و ناخشنودی از طالبان فاصله گرفتند و شمار آنان در مقایسه با کسانی که از عراق یا سوریه آمدند زیاد. از سوی دیگر انستیتوت مستقل صلح و آزادی در واشنگتن میگوید که اگر طالبان افغان و حامیان این گروه پرچمهای سیاه داعش را بلند کنند، به سادگی جوانان بیشتری را برای نبرد خواهند گماشت و منابع مالی بیشتری به دست خواهند آورد. رئیس این انستیتوت میگوید که برخی از طالبان تندرو و جنگ پسند که از بدنه گروه طالبان جدا شدند، تمایل فراوان برای پیوستن با داعش دارند. روسیه آمادگیش را برای کمک با حکومت افغانستان در جنگ با هراس افغانی اعلام کرد. وزیر خارجه روسیه در دیدار با مشاور امنیت ملی افغانستان در مسکو میگوید که
این کشور آماده است تا در جنگ با هراس افغانی و قاچاق مواد مخدر با افغانستان و کشورهای هم پیمانش کمک کند. در این حال مشاوره امنیت ملی افغانستان میگوید که افغانستان خواستار همکاری نظامی با روسیه است. افغانستان به دنبال جلب همکاری های نظامی روسیه یکی از قدرت های بزرگ جهان است. مشاور امنیت ملی افغانستان که سرگرم دیدار رسمی از روسیه است، به روز چهارشنبه با سرگی لاوروف وزیر خارجه این کشور در مسکو دیدار کرد. محمد حنیف اتمر میگوید که گسترش همکاری های دفاعی میان کابل و مسکو در اوضاع کنونی منطقه از اهمیت ویژه برخوردار است. همکاری دفاعی را که شما گفتید آماده آغاز آن هستید، اهمیت قابل توجهی برای نیروهای امنیتی افغانستان و تلاش های آنان در جنگ با هراس افغانی و مواد مخدر دارد. در همین حال وزیر خارجه روسیه اوضاع کنونی افغانستان را پیچیده میداند و میگوید که مسکو آماده است تا برای با ثبات ساختن افغانستان به ویژه نبرد با هراس افغانی و مافیای مواد مخدر کمک های همه جانبه را بکند. ما آماده هستیم تا افغانستان را در باثبات سازی اوضاع این کشور که پیچیده باقی مانده است کمک کنیم. ما آماده همکاری های همه جانبه با شما هستیم. ما با متحدان دیگر افغانستان در پیوند با مشکل هراس افغانی و خطر مواد مخدر آماده همکاری هستیم. مشاور امنیت ملی افغانستان پیش از این دیدار در نشست دبیران سازمان همکاری های شانگهای در مسکو شرکت ورزید. این نخستین بار است که افغانستان به حیث یک ناظر در این نشست بزرگ امنیتی منطقه‌ای شرکت می‌ورزد. سازمان همکاری های شانگهای در ماه‌های اخیر نگرانی جدیش را از گسترش ناامنی‌ها در امتداد مرزهای افغانستان با کشورهای آسیای میانه ابراز کرده است. افغانستان در فصل جنگ وزیر جنگ ندارد و در ردیف های پایین تر از آن نیز با دشواری های مدیریتی روبروست. شماره از آگاهان با اشاره به تلفات سنگین نیروهای ارتش در ولایت بدخشان حکومت را به بی برنامگی متهم می کنند و می گویند که رهبری وزارت دفاع ملی در اختلاف نظرها در حکومت وحدت ملی گم شده است. تلفات سنگین نیروهای ارتش در ولسوالی جرم ولایت بدخشان رهبران حکومت وحدت ملی را با انتقادهای تند روبرو ساخته است. شماره از آگاهان میگویند که این نیروها در حال با تلفات سنگین روبرو شدند که حکومت وحدت ملی تا کنون درباره معرفی نامزد وزیر دفاع ملی به توافق نرسیده است. به باور آگاهان وزارت دفاع ملی و ریاست ستاد ارتش میان دو رهبر حکومت تقسیم خواهند شد و نیروهای ارتش با خلای مدیریتی روبرو هستند. ای که تقسیمات شد واضح گپ است که همه چیز به وجود میاد. اما ببینید امیل و درسیز موجود است، ولی از اینکه میگن فلانی میشه به مدانی میشه، همه قماندان قردو امر ازی را قبول نمیکن، خود معاونش امر ازی را قبول نمیکن، میگه تو نیستی. از سوی دیگر فرمانده قول اردوی شاهین نیست که بازنشسته شده است، تا کنون کسی دیگری به حیث فرمانده معرفی نشده است و فرمانده واحد نیروهای ارتش در ولایت بدخشان نیز در هنگام این حمله در کابل بوده است. این آگاهان حکومت وحدت ملی را به بی‌پروایی متهم می‌سازند و می‌گویند که رهبران این حکومت سرگرم زد و بندهای درون تیمی و امتیازگیری هستند. وقتی که در قماندان نباشه خود به خود افراد بی‌پراگنده میشن و اینا توانمندی انسجام خود دوباره ندارن. پیش از این رئیس جمهور گفته است که ریختن خون نیروهای امنیتی را تحمل نخواهد کرد. کسایی هستند که پلیس امنیت ملی اردو را قتل کرد. من سر قماندان اعلی شما هستم. من مسئول خون از این هستم. و اینو من تحمل کرده نمیدونم. تلفات نیروهای ارتش در ولایت بدخشان بسیاری ها را سخت تکان داد. هراس افغانان شماری از سربازان را سر بریدند. کمیسیون مستقل حقوق بشر این کار هراس افغانان را جنایت جنگی میگویند. یک عملی وحشیانه هستند که و که به این افراد صورت گرفته. در این حمله بیش از 20 پازگاه ارتش سقوط کرده است و یک مقدار زیاده جنگ افزارها و زره‌پوش‌های این نیروها به دست طالبان افتاده است. نمایندگان بدخشان در مجلس میگویند که طالبان در این حمله جنگ افزارهای زیادی به دست آوردند و خودشان را برای چندین ماه مجهز ساختند. تا لحظات دیگر، استقبال هاوانا از تصمیم حذف نام کوبا از فهرست سیاه آمریکا.
باز هم خوش آمدید. کوبا از تصمیم باراک اوباما برای بیرون کشیدن نام این کشور از فهرست سیاه آمریکا استقبال می‌کند. پس از تصمیم اوباما برای بیرون کردن نام کوبا از فهرست کشورهای حامی تروریسم، هاوانا می‌گوید که این یک تصمیم عاقلانه است. خودکشی میان کشاورزان در شمال هند رو به افزایش است. مقام های هندی میگویند که به دنبال نابود شدن کشتزارها در نتیجه باران های طوفانی در شمال هند تا اکنون ده ها کشاورز به خاطر از دست دادن کشتزارهایشان خودکشی کردند. این مقام ها می افزایند که در نتیجه این باران ها که چندین هفته به این سو ادامه دارند کشتزارهای زیادی نابود شدند. با برون شدن یک هواپیمای ایربس 320 در ژاپن از خط پرواز نزدیک به 20 تن زخم برداشتند. مقام های هوانوردی در ژاپن میگویند که به نظر می رسد این هواپیما پس از آن که با یک آنتن برخورد کرد از خط پرواز بیرون گردید. در این رویداد به هواپیما نیز آسیب وارد شده است. تا لحظات دیگر، بازارهای افغانستان انباشته از کالاهای بیکیفیت پاکستان. باز هم خوش آمدید و ورود روزافزون کالاهای کم کیفیت پاکستانی اعتبار کالاهای با کیفیت آن کشور را نیز زیر سوال برده است. در حالی که سومین نمایشگاه تولیدات پاکستان در کابل برگزار شده، بازرگانان میگویند که بازارهای کشور مملو از کالاهای کم کیفیت پاکستانی است. آنان میگویند که کالاهای پاکستانی با کیفیت‌های مختلف تولید می‌شوند و نبود نظارت و سنجش کیفیت کالاهای وارداتی سبب شده تا کم کیفیت ترین کالاهای پاکستانی وارد کشور شوند. و نگاهی دیگر به چند خبر. رئیس جمهور غنی در دیدار با خانواده های ربوده شدگان گفته وی رهایی 31 مسافر را تضمین کردن نمیتواند. اسماعیل خان میگوید اگر اختلاف های درونی حکومت پایان نیابد نبرد تازه در راه است. و کوبا از تصمیم باراک اوباما برای بیرون کشیدن نام این کشور از فهرست سیاه استقبال کرد. سپاسگزارم از همراهی شما. شب بر همه‌تان خوش. با مجموعه خبری ساعت ده با من یما سیاوش خوش آمدید. سرخط خبرها. سکوت استراتژیک دیروز و پاسخ سرد امروز. رئیس جمهور در دیدار با خانواده های ربوده شدگان گفته وی رهایی 31 مسافر را تضمین کرده نمیتواند. رئیس جمهور در جواب ما گفتن توکل به خدا شاید خلاص شود، ما ضمانت نمیتونیم. وعده دادن که تا ده روز بعد اعلام میشن، مگر دروغ است؟ ما اعتماد نداریم. هشدار اسماعیل خان از یک نبرد تازه در افغانستان. اسماعیل خان میگوید اگر اختلاف‌های درونی حکومت پایان نیابد نبرد تازه در راه است. حکومت وحدت ملی اینها به نتیجه به طرف یک ثبات نرسند، هم دیگر تحمل نکنند. واقعا برای ما بسیار مشکل است. نگرانیم که خدای نخواسته یک جنگ ناخواسته سومی با داعش سر افغانستان تحمیل است. دست همکاری کابل و کرملین برای نبرد با هراس افغانی. روسیه آمادگیش را برای کمک با حکومت افغانستان در جنگ با هراس افغانی اعلام کرد. ما آماده هستیم تا افغانستان را در باثبات سازی اوضاع این کشور که پیچیده باقی مانده است کمک کنیم. و افزایش خودکشی کشاورزان هندی به دنبال نابود شدن زمین های زراعتی. به نام خدا و شب شما بخیر.
رئیس جمهور در دیدار با خانواده های 31 مسافر ربوده شده گفته وی رهایی این مسافران را تضمین کردن نمیتواند. شماری از خانواده های این 31 مسافر که با رئیس جمهور دیدار کردند میگویند که به پاسخ رئیس جمهور قناعت ندارند. این خانواده ها میگویند که تا اکنون تمامی وعده هایی که برای آنان داده شده اند نادرست بوده و از مسافرانشان هیچ آگاهی ندارند. چادر تحسن برپاست و خانواده ها در انتظار 31 مسافر ربوده شده هستند. اما با گذشت 55 روز هنوز هم از رهایی آنان خبری نیست. شماره از این خانواده ها میگویند که رئیس جمهور با آنان دیدار و گفتگو کرده است و در این دیدار طرف ها سری وجود دارد. ما نمیتونیم بعد از هست شما قرار بدهیم. این چه حرف سریه؟ آیا خانواده های ربوده شدگان و شما خواستین از رئیس جمهور که توضیح بده حالا 54 روز گذشته چه حرف سری میتونه مانی باشه برای اینکه دولت برای شما جزئیات بده؟ گرچه ما نمیفهمیم، سوال خود ماست که از جناب اشرف غنی و مقامات بران پایه داریم. باید شما از اونا سوال بکنید چه حرف سری وجود دارد که از فامیل ها حرف با سری بمونه. خب مشخصا چه چیزهای مطرح شد از سوی خانواده های ربوده شدگان از سوی شما در اون دیدار با رئیس جمهور؟ خب خاص ما سوالای ما این مطرح شده بود که تا به حال از سرنوشت اینها چی هست و چی شده، تا به حال چه اقدامات صورت گرفته، شما عملیات که داشتین از نتیجه عملیاتان چی بوده؟ متاسفانه به خاطر یک بعد از 3 روز عملیات ما نتونستیم، یعنی آب هوا خراب شد که متاسفانه عملیات هم متوقف شد، به نتیجه نرسیدیم. خب حالا ظاهراً حکومت پیشتر گفته بود که یک سکوت استراتژیک اختیار کرده. آقای غنی چیزی گفت در این مورد؟ چیزی نگفت، ولی به نظر من سکوت استراتژیک اشرف غنی معنادار نیست. به نظر من اگر معنادار بود تا به حال که ظرف 55 یا 54 روز میگذرد یک نتیجه مطلوب به دست داشتیم. امروز که متاسفانه ما هیچ نتیجه به دست نداریم، حتی از زنده ماندن خدای نکرده چیز دیگر زبان لال ما اطلاعات ما نداریم متاسفانه در این زمینه. به نظر من این سکوت استراتژیک معنادار نیست. ولی آیا مشخصا مطرح کردین در دیدار با رئیس جمهور، سوالهایی از رئیس جمهور شد در این مورد که چرا سکوت کردن، چرا حرفی نمیزنن در این مورد و حکومت افغانستان اطلاعات به دست نمیده؟ دقیقا این سوالات ما بود، ولی متاسفانه ما چیزی گفته نمیتونیم. مشخصا رئیس جمهور چه گفت در اون پاسخهایی که برای خانواده های ربوده شدگان داشت؟ خب گفتن ما فعلا دولت از زمانی که یعنی ربوده شده این مسافران گرفته تلاش ها جریان داشته و تا به امروز جریان داشته و یعنی متوقف نشده، هر لحظه به فکر این مسئله بوده. متاسفانه به نظر من چرا در مدت 50 چند روز اگر اینها تلاش کردن چرا یک نتیجه مطلوب امروز ما به دست نداریم؟ چرا مثلا هیچ گونه ما اطلاعات از اینشان نداریم؟ ما به نظر من آیا دولت به کفایت است؟ آیا دولت توانایی کار ندارد با این همه امکانات؟ در دقیقه‌ایش با آنان گفته است که رهایی این مسافران را تضمین کردن نمیتواند. شب گذشته ما حدود تقریبا 10 دقیقه با رئیس جمهور دیدن داشتیم، از رئیس جمهور خواستایی داشتیم. رئیس جمهور که خواست ما می بود که مسافرای ما تا چی انداز امیدوار باشیم که خلاص میشه نمیشه، رئیس جمهور در جواب ما گفتن توکل به خدا شاید خلاص شد و ما ضمانت نمیتونیم، اما همون جمع گفتیم که ما قناعت نداریم. این خانواده ها هر چند میگویند که امیدشان را برای بازگشت مسافرانشان از دست ندادند، اما به وعده هایی که به آنان داده شدند نیز بی باور هستند. این جوان که در انتظار برادر 22 ساله اش است بی باوریش را چنین ابراز میکند. وعده دادن که تا 10 روز بعد اعلام میشن، مگم دروغ است؟ ما اعتماد نداریم به اینا. این خانواده ها چشم برای عزیزانشان هستند و اشکایشان خشکیده است. ام ناومیدی، ام ناومیدی، ناومیدی که ام نمیشین در امیده. در حالی که برخی از اعضای مجلس نمایندگان گزارش دادند که تا 10 روز این 31 مسافر رها خواهند شد، اما برخی از فعالان جامعه مدنی میگویند که در این باره منابع رسمی اطلاعی ندادند. طرف شورای امنیت، کل شورای امنیت یا کسایی که امی مسئله را پیگیری میکنند، از طرف از آن هم تا به حال را کدام موضوع‌گیری صورت به تو رسانه‌ای نشده که ما بگوییم که اینها چی و خلاص خواهد شده و در کدام حالت است. مردان نقاب‌پوش به روز 4 مایه بود با توقف 2 موتر مسافربری در ولسوالی شاجوی زابل 31 مسافر را از موترها پایین کردند و آنان را به محل نامعلومی بردند. اکنون 55 روز از این رویداد می‌گذرد، اما از رهایی آنان خبری نیست.
اسماعیل کیهان پسر یکی از ربوده شده ها اینجا در استودیو با ماست. خیلی خوش آمدین. حالا شما هم در دیدار با رئیس جمهور حضور داشتین. چه بود پاسخ رئیس جمهور به خواست خانواده های ربوده شده ها؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دارم خدمت شما و تمام بینندگان تلویزیون جهانی تلو نیوز تلو. خب پیش شورای امنیت رفته بودیم، ما امید بر این بودیم که بعد از 54 روز به ما پاسخ دقیق داشته باشند و اطلاع بدهند که سرنوشت مسافران چی گونه است و چی شده تا به حال، که متاسفانه با ما جواب نگفت، گفت به خاطر که بعضی از وزیر به پایان رسید. اکنون نامزد وزیران انتظار رأی تایید یا رد اعضای مجلس نمایندگان را میکشند. در نشست روز چهارشنبه هم نامزد وزیران معارف، فواید عامه، ترانسپورت و هوانوردی و امور زنان برنامه‌هایشان را به مجلس ارائه کردند. تهیه و تصویب یک استراتژی جامع و فراگیر برای 5 سال آینده معارف با در نظر داشت دیدگاه‌های رهبری جمهوری اسلامی افغانستان و در مشوره با تمام طرف‌های ذی‌دخل داخلی و خارجی، خصوصاً اعضای محترم شورای ملی، تجدید راجستر ایرلاین ها است، یعنی شرکت های وایس، و تفتیش هوانوردی ما از طرف سازمان بین المللی هوانوردی است. ما تعهد می سپارم برای شما در کوتاه‌ترین فرصت این را عملی بسازیم تا هوانوردی ما شما از بلک لیست یا لیست سیاه کشورهای اروپایی خارج شود. به خاطر ایجاد یک مکانیزم و مرجع مشخص و منسجم برای تمویل برنامه‌های سرکسازی و حفظ و مراقبت آنها، ضرورت به ایجاد صندوق وچی مختص سرک‌ها می باشد. تمامی عواید ناشی از زیربناهای ترانسپورتی بخش سرک در این صندوق جمع‌آوری خواهد شد. مشوره های نیک شما از هیچ تلاشی برای توانمندسازی و موفقیت زنان افغانستان فروگذاش ننموده تا در رای موفقیت آنان ممید واقع گردم. در این نشست قرار بود که عبدالباری جهانی نیز برنامه هایش را به مجلس ارائه کند، اما هیئت اداری مجلس نمایندگان گفت که تا کنون روند ترک شهروندی دوم آقای جهانی که از امریکاست تکمیل نشده است. سفارت به خاطر روشن شدن بیشتر قضیه ترک تابعیت محترم جهانی صاحب مکتوب هذا را مبنی به ترک تابعیت مجدداً الی روز شنبه تصدیق نمایند و بعد از دریافت مکتوب به روز شنبه موصوف به تالار تشریف بیاورد. مش پدې باور چې جهانی صاحب چې څه په واسه پرول یا څه ممکن ول د سفارت امریکا څخه هغه ټول په دریم مختلف موارد باندې راوړی دي، مګر متاسفانه یو تعداد کسان بیا هم هغه خپل تعصب چې د زمر سره لري یا د لوی کندار سره لري هغه خپل دوام ورکوي. روز شنبه مجلس نمایندگان گواه روند رایدهی به 15 نامزد وزیر خواهد بود، اما با پایان این روند هم کابینه تکمیل نخواهد شد. زمک توانایش دارد که نمیکند، فکر میکنم اگر نمیکند خب استعفا بدهد. اگر تواناییشان از چرا از سازمان ملل خواستار کمک نمیکند، خواستار کمک نمیشود. بله، حالا شما در خیمه های تحسن قرار دارین، خب تا چه وقت فکر میکنین در این خیمه ها خواهید مان؟ تا زمانی که مسافران رو بر بگردن، به خانواده‌شون بر بگردن، در خیمه تحسن ما هستیم. روزی که خبر ربوده شدن پدرت را شنیدی چه حسی داشتی و چه وقت بود؟ همون شب ساعت 8:30 شب در عده بودم، در کمپانی، یعنی درایش رفته بودم که پدرم از سفر آمده و بیارم، و خوشبختانه ما با فامیلم چیزی نگفته بودم. تا به امروز فامیلم خبر نداره از این قضیه، با جز خودم خبر دارم، بعدا کران خبر دارم. حالا پدر شما چه کار میکرد؟ پدر من از کجا قرار از بود؟ ایران آمده بود. از ایران آمده بود، به کابل به خانهشان میامد برای کار کردن و غریبی رفته بود که متاسفانه آمد به همچین کاری، سرنوشت نامعلوم. پس از اون هیچ اطلاعی شما ندارین در مورد متاسفانه پدرتان؟ کوچکترین احوال ازشان ما نداریم. آیا کسان دیگری هم بودن با پدر شما یک جایی که آمده باشن؟ نه. و اطلاعی شما از اون طریق دریافت کرده باشین؟ ما بشناسیم نه. از عده رفتن تکیت کردن و آمدن. فکر میکنین تا چه زمانی منتظر میمانین برای اینکه حکومت کار بکنه و این مسافران را رها بسازه از چنگ رو بایندگان؟ خب ما منتظر این هستیم که ما به دولت خود باور داریم، یقین داریم که دولت یک کار میکند برای آزادی 31 مسافر شهروند. در قانون اساسی افغانستان آمده هیچ شهروند در شهروند دیگر برتری ندارد و که اطمان کمی هم ندارد. بنابراین خب ما مطمئن هستیم که دولت یک کار میکند انشاءالله، یا امروز یا فردا کار میکند. ما باور داریم، مگر نمیکنند ما خواستار زیک هستیم که باید دولت یک کار بکند، مگر ما
جمله شهروند این افغانستان نیستیم. اگر ما نیستیم بیاین ما تبعید بکنید از افغانستان که شما شهروند افغانستان نیستید. سپاسگزار از شما اسماعیل کیهان، پسر یکی از ربوده شدگان. ممنون از حضورتان. نامزد وزیران معارف، فواید عامه، ترانسپورت و هوانوردی و امور زنان امروز برنامه‌هایشان را به مجلس ارائه کردند. نام عبدالباری جهانی نامزد وزیر اطلاعات و فرهنگ نیز در فهرست نامزد وزیران گنجانیده شده بود، اما به علت تکمیل نبودن سندهای ترک شهروندی دومش از آجندا بیرون کشیده شد. ارائه برنامه‌های 15 نامزد